روزهای قبلی این سفر از اصفهان حرکت کردیم، از جاده پربرف علی گودرز عبور کردیم، آبشار بیشه و نوژیون و دریچه کیو رو دیدیم. حالا داریم میریم سراغ ستاره خرم‌آباد، یه قلعه وسط شهر که از اون بالا کل خرم‌آباد زیر پاته. همون قلعه‌ای که هرچی ازش شنیدی کم بوده. با من بیا که قرار قصه یک قلعه افسانه‌ای رو بشنوی، قلعه فلک الافلاک. توی این ولاگ چالش خراب شدن موتورمون هم داریم که این باعث شد ما مسیر سفرمون از دوستامون جدا بشه و ازشون خداحافظی کنیم. سلام از روز چهارم سفر. دیروز کلا به عروسی گذشت، حالا ان بعد سفر یه تایمی عکس و ایناشو میذارم چون اصلا فرصت نشد و اینم موتورا. اگر از محتوای چنل من خوشت میاد ممنون میشم که با سابسکرایب کردن به من توی مسیر انرژی بدی و همراه هم باشی. حسین آقا سلام علیکم. یه حسین دوم داریم. علی آخرین نفر هستی، زود باش. سلام به شما. هیچی دل جاده جای همگی خالی. حتما بیاید سمت جنوب کشور، همه شمال نرید و واقعا بی‌نظیره، اصلا حرف نداره. بله ایشون یه ببخشید بفرمایید این همسفر ایشونه، تدیه و تدی. ها این تدیه هست. بله این پشتی تدیه. پسری که به موتورش عروسک آویزون کنه چیه؟ مهره. نگاه موتورش کن. ای خدا. از درود حرکت کردیم به سمت خرم‌آباد، 85 کیلومتر، 1 ساعت و 20 دقیقه حدوداً. فلک الافلاک رو ببینیم، بلیط گرفتیم بریم که واردش بشیم. یه جایی وسط کوههای بلند زاگرس، وسط طبیعتی که با صدای باد و رودخونه زنده است، یه قلعه است که قرن‌هاست وایساده. قلعه‌ای که مردم خرم‌آباد بهش میگن فلک الافلاک، یعنی آسمون آسمونا. میگن این قلعه رو اگر از دور ببینی مثل یک کشتی سنگی بزرگه که انگار روی موجهای تپه‌ای سبز خوابیده، اما وقتی نزدیکتر میشی تازه عظمتش رو درک میکنی و کم کم وارد دنیایی میشی پر از تاریخ، قصه و راز. از نظر موقعیت جغرافیایی و استراتژیک فلک الافلاک درست وسط شهر خرم‌آباد ساخته شده، بالای یه تپه 40 متری کنار رودخانه خرمرود. این موقعیت باعث شده قلعه نه تنها به کل شهر مسلط باشه بلکه از نظر دفاعی هم یک جای بی‌نقص باشه. قدیما هر کی این قلعه رو در اختیار داشت در واقع لرستان رو در مشت خودش میگرفت. معماری و ساختش اینطوریه که قلعه حدود 5300 متر مربع وسعت داره. دیوارهایی ضخیم ساخته شده از آجر، سنگ و ساروج. 8 تا برج مدور اطرافش کشیده شده و در دلش دالونها و اتاقهایی هست که گم میشی توشون. یه چاه عمیق درست وسط قلعه که میرسه به عمق 40 متری زمین و توی زمان محاصره آب مردم داخل قلعه رو تأمین میکرده. اما فقط سنگ و آجر نیست که تحسین برانگیزه. سیستم تهویه هوا و دفع آب باران توی قلعه یک شاهکار مهندسیه. باد از مسیرهای خاصی میگذره و تابستونها داخل قلعه رو خنک میکنه. آب بارون هم از روی سقف‌ها جمع میشه و به مخازن زیرزمینی میره. از نظر دوره‌های تاریخی و تحولات قدمت اصلی قلعه میرسه به دوره ساسانیان، یعنی حدود 1700 سال پیش.
اون موقع بهش میگفتن دژ شاپورخواست. توی دوره اسلامی بارها بازسازی شده، توی صفویه و قاجاریه تبدیل شد به مقر حکومت والیان لرستان و توی پهلوی اول و دوم تبدیل شد به زندان سیاسی. الان شده موزه و میراث زنده. امروز دیگه کسی اونجا زندانی نمیشه. الان فلک الافلاک تبدیل شده به موزه مردم شناسی و باستان شناسی. تو تالارهای موزه میتونی لباسهای قدیمی مردم لر رو ببینی، سازها، وسایل زندگی، عکسهایی از گذشته. تو بخش باستان شناسی رد پای تمدن‌هایی رو میبینی که هزاران سال قبل توی این خاک زندگی کردن. از نظر اهمیت فرهنگی برای مردم خرم‌آباد این قلعه فقط یک بنای تاریخی نیست، یک نماد قدرت، تاریخ و هویت لری. توی هر عروسی، هر جشن محلی، حتی توی موسیقی و شعرهاشون اسم قلعه میاد. انگار یه جورایی روح مردم با سنگ‌های این قلعه گره خورده. از نظر افسانه ها و باورهای محلی بین مردم هنوز شایع است که یک تونل مخفی از زیر قلعه کشیده شده تا دل کوههای اطراف. میگن روزگاری موقع حمله والی ها از همین راه ها فرار میکردن. حتی بعضیا قسم خوردن که صدای اسب‌های شبانه رو شنیدن و شبهایی هست که قلعه خودش شروع میکنه به قصه گفتن. درباره مسیر ثبت جهانیش بخوام بگم، قلعه فلک الافلاک امروز در فهرست موقت یونسکو ثبت شده. مرمت‌ها، آزادسازی حریم قلعه و تلاش‌های محلی داره انجام میشه تا بالاخره این قلعه جهانی بشه. شاید فلک الافلاک فقط یک قلعه باشه، اما وقتی تو حیاتش وای میسی، وقتی به برج‌ها نگاه میکنی، وقتی صدای باد لابلای دیوارها میپیچه، میفهمی که این فقط یک سنگ نیست. صدای تاریخ یک ملت فلک الافلاک یک قصه زنده روی بلندای آسمون‌های لرستانه. توی 4 روز سفر ما متوجه شدیم که موتورمون یه مشکلی پیدا کرده و توی سربالایی ها زور نداره و توی کفیه ها هم سرعت نمیگیره. رفتیم تعمیرگاه و فهمیدیم که مشکل اساسی هست و موتور باید کاملا باز بشه تا مشخص بشه که چرا این مشکل به وجود اومده و این شد که ما نتونستیم سفر رو با دوستامون ادامه بدیم. برای همین ازشون جدا شدیم. اونها تصمیم گرفتن که به سمت خوزستان حرکت کنن و ما بمونیم لرستان و حداقل لرستان رو کامل بگردیم و بعد برگردیم اصفهان و به فکر تعمیر موتور بیفتیم. از دوستامون خداحافظی کردیم و باز هم به چند تا تعمیرگاه دیگه سر زدیم. روغن موتور رو عوض کردیم، باز هم مشکل برطرف نشد. با یک اقامتگاه در یک جای خیلی خوش آب و هوا در ارتفاعات درود تماس گرفتیم و قرار شد که شب رو بریم اونجا بمونیم که اتفاقا فوق‌العاده فکر خوبی بود و صبحش ما از دیدن طبیعت اطراف واقعا سورپرایز شدیم. ما از خرم‌آباد اومدیم درود و از درود اومدیم این اقامتگاهی که الان هستیم اینجا. اقامتگاه ستاره، درست همین سرای ستاره. یه اتاق کوچیک 9 متری الان نشونتون میدم. دیگه اینجا تصمیم گرفتم که یه غذای درست کنم. بذار نشونتون بدم. بذار عدس گذاشتم اینجوری به پزه، پیکنیک خود اقامتگاه داد. ببینید اینه. یه اتاق کوچیکه، حالا بیرونش هم صبح که روشن شد بهتون نشون میدم. اینجوری و یکم برنج خیسوندم که برنج و عدس درست کنیم. کلی حبوبات آورده بودم که اینجا الان عدسش به درد خورد. چایمون هم که آماده است و اینم از این. بیاین تا با هم دیگه آشپزی کنیم. من این پیازو که از خونه میخواستم بردارم، علی میگفت به چه درد میخوره، بیا الان باش برنج و عدس درست میکنم. دیدی به درد خورد؟ دیدی؟ دارم آشپزی میکنم تو اقامتگاه. بیا نشونتون بدم. برنجو خیسوندم، اینم که عدسه داره میپزه. 2 تا روغن کوچیک با این مایتابه. الان میخوام پیاز سرخ کنم و پلو عدس درست کنم. بالاخره من توی سفر یه دفعه نشستم که آشپزی کنم. ولاگ روز اول و دوم این سفر رو میتونین توی پلیلیست سفر با موتور ببینین. بالا لینکش رو میذارم، توی دیسکریپشن هم میذارم براتون که اگر ندیدین اون رو هم ببینین که فوق العاده است.
پیاز داغمون هم آماده است. وقتشه که زردچوبه رو اضافه کنیم. نمیتونی طولانی ترم بگیری. سب کن من همیش بزنم اینم بگیر. بزن آب بزن. خب نمکم باید اضافه کنیم. شور نشه. ایجه کار. به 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 به. عجب پلویی شد. ما یه دونه قاشق داریم نوبتی. یه قاشق علی میخوره. یه قاشق من. اینم غذامون. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. در ولاگ بعدی میریم طبیعت زیبای دره اسبر رو با هم میبینیم. یه آبشار فوق‌العاده زیبا داره و ممنون میشم که با سابسکرایب کردن به من توی مسیر انرژی بدین. خدا نگهدارتون.